محترم اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان، قشونهای گارنیزون دوشنبه با مناسبت 80 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی برای پرند حربی صف آراستند. وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان گنرال لیتنانت صابرزاده. سلام روی خانم. شما را به مناسبت 80 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی تبریک میگویم. آزاد. هموطنان عزیز، رفیقان، گنرال ها و افسران و سربازان، ما امروز 80 سالگی غلبه در جنگ دوم جهان را با افتخار و پاسداری از خاطره نیک فرزندان تاجیکستان و کارنمایی و قهرمانی های آنها در مبارزه با فاشیسم هیتلری تجلیل می نماییم. به مناسبت این سنه مهم تاریخی، اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی، سابقه داران مهنت، شخصانی که در آن دوره وزنین در عقیبه زحمت کشیدند و کل مردم تاجیکستان را صمیمانه تبریک میگویم. مسلم است که جنگ دوم جهان در تاریخ نوین بشریت از لحاظ مقیاس و فاجعه انسانی جنگ دهشتناکترین به شمار می رود. بیش از 70 کشور جهان به گرداب جنگ کشیده شده. در آن زیاده از 55 میلیون نفر آدمان قربان گردیدند. 10,000 شهرهای خرد و بزرگ ویران و ولنگار و به خاک یکسان شدند. طبق ارزیابی متخصصان و کارشناسان، خراجات حربی و ضرر عمومی این جنگ به حساب امروزه 4.5 تریلیون دلار را تشکیل می‌دهد. نسل‌های امروز آینده باید همیشه در خاطر داشته باشند که محض دوستی و برادری و همیاری و دستگیری ملت‌های گوناگون سابق اتحاد شوروی عامل اساسی شکست اصلاحگران و پیشگیری از دامن پهن کردن
وبای فاشیسم در عصر 20 گردید. ما همچنین باید همیشه با افتخار خاطر نشان سازیم که برای رسیدن به این پیروزی در برابر دیگر ملت‌هایی که بر ضد استبداد فاشیستی مبارزه بردند، مردان و زنان با ننگ و ناموس تاجیکستان نیز سهم مؤثر و سزاوار گذاشتند. هرچند میدان نبردهای خونین از تاجیکستان هزارها فرسخ دور بود، ولی عکس صدای آن در سراسر دیار ما به گوش می رسید و هر خاندان تاجیک گرفتار فاجعه های آن بود. نه تنها در شهرها بلکه حتی در دوردستترین دههای کشور ما عائله نبود که پدر، برادر، فرزند یا خویش و اقربایش را به خاطر مبارزه بر ضد فاشیستان اصطلاحگر به میدان جنگ گسیل نکرده باشد. این جنگ دهشتناک را ما نیز سیاه‌ترین صحیفه تاریخ و فاجعه بزرگ برای ملت خود می حسابیم. زیرا از 1.5 میلیون نفر اهالی تاجیکستان در آن زمان زیاده از 300,000 نفر به میدان نبرد سفربر شدند که 50% اهالی قابل مهنت کشور را تشکیل میداد. بیش از 100,000 نفر آنها در محاربه ها قربان شده، زیاده از 40,000 به نام و نشان گردیدند و 60,000 نفر دیگر از جنگ با معیوبیت برگشتند. همه این جانثاری ها که در تاریخ معاصر ما ابداً ثبت گردیدند، سهم ملت تاجیک را در این غلبه بزرگ و تأمین صلح و امنیت جهانی تجسم میکنند. ما نام نیک و خدمت آنهایی را که از جنگ بر نگشتند هرگز فراموش نمی کنیم و احترام آنهایی را که به پیروزی به وطن برگشتند همیشه به جای می آوریم. برای جسارت و قهرمانی در جنگ دوم جهان 58,000 نفر افسران و سربازان تاجیک با آردن و مدال ها و 55 نفر برای مردانگی و شجاعت به عنوان بلند قهرمان اتحاد شوروی مشرف گردانیده شدند. بیش از 45,000 نفر ساکنان تاجیکستان با کارخانه های صنعتی منطقه های دیگری اتحاد شوروی فرستاده شده، قسمی زیادشان از آن جایها به جنگ سفربر گردیدند. همچنین سالهای جنگ زیاده از 100,000 نفر اساساً زنان و کودکان از منطقه های گوناگون جنگ زده به تاجیکستان کوچانیده شدند و جمهوری ما برای آنها خانه دوم گردید. مردم ما آنها را بیگانه نشماریدند، برایشان منزل زیست، خوراک و سر و لباس مهیا کردند و اکثر آنها را به کمال رسانیدند. قابل ذکر است که در عقبگاه نیز اهالی تاجیکستان در تأمین غلبه سهم بی‌سابقه گذاشت. همه ذخیره‌های انسانی و مادی و تکنیکی جمهوری ما برای تأمین نمودن نیازهای میدان محاربه سفربر گردیده بودند.
در آن روزهای سنگین کودکان و زنان و کلانسالان عذاب و مشقت گرسنگی و دیگر مشکلات زمان جنگ را تحمل کردند و شبانه روزی زحمت کشیده حصه ارزنده خود را برای رسیدن به روز غلبه گذاشتند. مردم ما در حالی که خودشان گرسنه بودند و میدان جنگ غله و آذوقه‌واری سر و لباس و مبلغ می‌فرستادند. می‌خواهم تاکید نمایم که جسارت و دلاوری و متانت و فداکاری افسران و سربازان تاجیک در دوره جنگ دوم جهان برای شما خدمتچیان حربی قواهای مسلح تاجیکستان صاحب استقلال نمونه عبرت میباشد. شما هرگز فراموش نسازید که فضای آرام و آسوده امروزه کشور با نرخ بسیار گران به دست آمده است و حمایه آن حالا همچون وظیفه پرمسئول و باشرف به ذمه شما واگذار گردیده است. تاجیکستان صاحب استقلال ما در ابتدای سالهای 90 عصر گذشته همگی پس از چند ده ساله بعد جنگ دوم جهان به گرداب جنگ تحمیلی شهروندی گرفتار گردید که برای کشور ما عاقبت‌های فاجعه بار و سنگین به بار آورد. شماره قربانیان و خسارات مادی این جنگ برای تاجیکستان تازه استقلال از خسارات جانی و مالی کشور ما در جنگ دوم جهان بیشتر بود. بیش از 150,000 نفر هموطنان ما جان خود را از دست دادند. زیاده از 1,000,000 نفر گریزه شدند و به اقتصاد ملی ما بیش از 10 میلیارد دلار ضرر وارد گردید. البته در قطع جنگ و خونریزی، برقرارسازی حاکمیت کنیسانی و تأمین نمودن صلح و آرامی در کشور، مردم تاجیکستان، خدمتچیان حربی قواهای مسلح و کارمندان مقامات حفظ حقوق نقش بزرگ و حل کننده بازیدند. در این راه هزاران نفر افسران و سربازان دلیر و شجاع جان خود را قربان کردند. مردم و حکومت مملکت به این خدمت تاریخی فرزندان صادق و دلیر خود همیشه عرض می‌گذارند. در رابطه با این خاطر رسان می‌نمایم که حفظ وطن و حمایه حیات آسایشته مردم در هر دور و زمان برای هر یک شهروند آگاه و صاحب وطن و جوانمردان با ننگ و ناموس وظیفه مقدس و پرشرف به حساب می رود. خصوصاً روندهای منفی و خطرباری که جهانی معاصر را تحت تاثیر قرار دادند، از جمله مخالفت‌های شدید بین ابرقدرت‌ها، از نو اوج گرفتن مسلح شوی با شتاب، جنگ سرد، اینچنین گسترش یافتن عملیات تخریب کارانه سازمان‌های تروریستی و اکستریمیستی از هر یک خدمتچی حربی سطح بلندی آماده باشی، مهارت و ملکه کسبی، حس وطن دوستی و وطنداری، جسارت و دلیری و مردانگی و فداکاری را طلب می نماید. اعتماد و امید مردم هر یک شما فرزندان صادق وطن را وادار می سازد که همیشه هوشیار باشید، زیرکی سیاسی را از دست ندید، سطح کسبیت و آمادگی جنگی خود را منتظم بلند بردارید. نمونه رعایت قانونیت و ترتیبات و انتظام حربی باشد.
همچنین تأکید می‌نمایم که حفظ صلح پایدار، ثبات کامل سیاسی، تحکیم وحدت و خودشناسی ملی و پایه‌های دولتداری تاجیکان وظیفه مقدس هر فرد جامعه می باشد. همین است که مساعدت به تأمین صلح و ثبات و حیات آسایشته در پهنای عالم یکی از هدفهای اساسی سیاست خارجی دولت ما معین گردیده است. محض به خاطر پیگیری این هدف من در اجلاسه 79 مجمع عمومی سازمان ملل متحد مسئله قبول قطعنامه مخصوص را عاید به اعلان کردن 10 ساله تحکیم صلح و خاطر نسل‌های آینده پیشنهاد نمودم. تاجیکستان چون کشوری که جنگی دهشتناک تحمیلی را از سر گذرانیده است، همیشه جانبدار تنها با راه آسایشته، یعنی گفت و شنید، حل و فصل کردن همه مخالفت و نزاع‌ها می باشد. ما همچنین گسترش بخشیدن گفتگوی تمدن‌ها را از جمله ضرورت‌های زمانی معاصر می شماریم. باور دارم که مردم صلح‌پرور تاجیک با شکرگزاری از استقلال و آزادی، صاحب وطنی و صاحب دولتی و ثبات کامل کشورمان منبع نیست برای حفظ و گرامی داشت این نعمت‌های بزرگ و به خاطر نسل‌های آینده خلقمان سعی و تلاش بیشتر می‌کنند. بار دیگر اشتراکیان و سابقه‌داران جنگ دوم جهان، مردم شریف تاجیکستان و شما حامیان صادق وطن را به افتخار 80 سالگی غلبه تاریخی تبریک میگویم. با همه شما هموطنان عزیز سلامتی و خوشبختی، روزگار آباد و برای تاجیکستان عزیزمان وحدت جاودانه ملی و صلح و ثبات پایدار آرزو می نمایم. جشن غلبه مبارک همدیاران عزیز. برای پاسداشتن خاطره نیک افسران و سربازان و آنهایی که جان خود را در جنگ بزرگی وطنی بهر آزادی کشور نثار کرده اند، گلچنبرها گذاشته می شوند. برای گلچنبر گذاری آماده ها. از پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان،
مجلسی ملی و مجلسی نمایندگانی مجلسی عالی جمهوری تاجیکستان. از حکومت جمهوری تاجیکستان. از وزارت مدافعه و دیگر ساختارهای قدرتی جمهوری تاجیکستان. از سابقه‌داران جنگ بزرگ وطنی سالهای 1941 1945.
از کارپوس های دیپلماتی مقیم شهر دوشنبه از پایگاهی حربی 201 فدراسیون روسیه در جمهوری تاجیکستان بگذار با نوری قلب‌های منت پذیری ما محبت و احترامی بی پایانی ما نامی رزمندگانی هلاک شده همیشه روشن و درخشان باشد. به یاد می آریم آنهایی را که در حفظ وطن جان دادند، آنهایی را که برای آزادی با دشمن مبارزه بردند و آنهایی را که تا روزی غلبه بزرگ با ما نرسیدند. قهرمانها هیچگاه از خاطرها فراموش نخواهند گشت. سرفرود میاریم به یاد مقدسی فرزندان، پدران، برادران، خواهران، همیراقان، دوستان و رفیقان و نزدیکانی که از این جنگ برنگشتند. بحر خاطره افسران و سربازان و آنهایی که جان خود را در جنگ بزرگ وطنی برای آزادی کشور نثار کرده اند، دقیقه خاموشی اعلام کرده می شود. شان و شرف به جنگاوران، قهرمانان و به آنهایی که در مبارزه بهر حفظ وطن و آزادی و استقلالیت آن جانبازی ها کردند.